شعار مرگ بر دیکتاتور دانشجویان دانشگاه تهران و به هم زدن جلسه کارگزاران رژیم، تجمع اعتراضی دانشجویان دانشگاه بندرعباس، اعتراض کارگران شهرداری منطقه دوی اهواز، حرکت اعتراضی کارگران فاز 13 میدان قاضی پارس جنوبی، تجمع اعتراضی کارگران اخراج شده شرکت کونل پاکدشت، اعتراض کارگران شهرداری مریوان در استان کردستان، تجمع کشاورزان اصفهان، فراخوان به تشکیل زنجیره انسانی در اهواز برای نجات کارون، هر جمعه ساعت 16، اعتصاب غذای زندانیان سیاسی زانیار و لقمان مرادی، خاکسپاری پیکر زندانی سیاسی اعدام شده شیرکو معارفی در میان خشم مردم بانه کردستان و اعدام جنایتکارانه 14 زندانی دیگر در شهرهای کرمان، کرمانشاه، لاکان رشت و اهواز. دانشجویان دانشگاه تهران با سر دادن شعار مرگ بر دیکتاتور، جلسه کارگزاران رژیم در این دانشگاه را به هم زدند. در این جلسه هنگامی که آخوندپناهیان مدعی شد سرعت پیشرفت رژیم 17 برابر آمریکاست، دانشجویان او را هو کردند و با شعار دروغگو دروغگو سخنانش را قطع کردند. هنگام سخنرانی صادق زیباکلام، یکی دیگر از کارگزاران حکومتی و از مدافعان سیاست آخوند روحانی، دانشجویان شعار مرگ بر دیکتاتور سر دادند و سخنان او را هم قطع کردند. 300 تن از دانشجویان دانشگاه بندرعباس در اعتراض به گردانندگان این دانشگاه و وضعیت وخامتبار خدماتی تجمع کردند. کارگران شهرداری منطقه دوی اهواز روز یکشنبه در اعتراض به پرداخت نشدن حقوق عقب افتاده دست دست کار کشیدند و در پارک ایثار اهواز تجمع کردند. کارگران فاز 13 میدان قاضی پارس جنوبی در منطقه عسلویه روز یکشنبه 12 آبان در اعتراض به پرداخت نشدن 4 ماه حقوق عقب افتاده تجمع کردند. گفته می شود پیمانکاران وزارت نفت رژیم حدود 20 میلیارد تومان به 4000 کارگر فاز 13 بدهکارند. جمعی از کارگران شهرداری مریوان روز یکشنبه 12 آبان ماه در اعتراض به پرداخت نشدن حقوق عقب افتاده در مقابل فرمانداری رژیم تجمع کردند. کارگران اخراج شده شرکت پونل در پاکدشت روز دوشنبه 13 آبان در مقابل اداره کار رژیم تجمع کردند و به پرداخت نشدن حقوق عقب افتاده اعتراض کردند. بیش از 300 تن از کشاورزان اصفهان روز دوشنبه 13 آبان در مقابل استانداری رژیم در دروازه تهران تجمع اعتراضی برگزار کردند. کشاورزان معترض که از خراسان و دیگر روستاهای شرق اصفهان در این تجمع شرکت داشتند، خواستار حق آب پاییزه کشاورزان و پرداخت خسارات مالی به کشاورزان شدند. معترضان به انتقال آب کارون برای تجمع اعتراضی و تشکیل زنجیره انسانی در جمعه هر هفته فراخوان دادند. در این فراخوان آمده است: ما فرزندان کارون تا نجات کارون از خشک شدن به اعتراضات خود ادامه می دهیم و جمعه هر هفته ساعت 4 بعد از ظهر در محل همیشگی گرد هم می آییم تا اعتراض خود را به گوش همه برسانیم. رژیم ضد بشری آخوندی 14 زندانی را در زندانهای کرمان، کرمانشاه، لاکان رشت، اهواز و ارومیه بدار آویخت. 6 تن از این زندانیان در کرمان، 5 زندانی در کرمانشاه، 1 زندانی در زندان لاکان رشت و 1 زندانی در زندان کارون اهواز به دار آویخته شدند. رژیم ضد بشری آخوندی همچنین یکی از 10 زندانی را که در سردشت بازداشت و به زندان ارومیه منتقل کرده بود، روز شنبه 11 آبان به دار آویخت. این زندانی عزیز پیروتی آذر معرفی شده است. از سرنوشت بقیه زندانیان اطلاعی در دست نیست. زندانیان سیاسی زانیار و لقمان مرادی که با خطر اعدام قریب الوقوع روبرو هستند، اعتصاب غذا کردند.
زانیار و لقمان در سالن 12 زندان گوهردشت کرج محبوس هستند. پیکر زندانی سیاسی کرد شیرکو معارفی ساعت 18 روز دوشنبه در زادگاهش بانه به خاک سپرده شد. این مراسم در میان تدابیر شدید امنیتی برگزار شد. دشخیمان رژیم آخوندی روز دوشنبه زندانی سیاسی شیرکو معارفی را در زندان سقز در استان کردستان اعدام کرد. شیرکو معارفی روز 9 مرداد سال 1387 دستگیر و به اتهام محاربه به اعدام محکوم شد. شیرکو معارفی زندانی سیاسی کرد که روز دوشنبه 13 آبان به دست دشخیمان رژیم آخوندی اعدام گردید، طی نامه سرگشاده‌ای پیش از اعدام نوشته است: من امشب، فردا یا روزهای دیگر در برابر مرگ ایستادم. جان آدمی سخنی والاست و مرگ همیشه در چند قدمی. خوشا به سعادت آنان که یادگاری نیکو بر جا گذاشتند. من جانب حق و عدالت را گرفتم و مطمئن خواهم بود که شیر کوه خواهم ماند همچو بنیادهای دیرین من. من جانم را نثار گلگون ملیت‌های مختلف ایران کردم. رژیم آخوندی 7 زندانی سیاسی اهل سنت را پس از 4 سال بلا تکلیفی احضار کرده و به آنها اطلاع داده که پرونده‌هایشان بایگانی شده است. این زندانیان پس از دستگیری در بهمن ماه 1388 به سلول‌های انفرادی در اداره اطلاعات ارومیه منتقل شدند. آنها سپس در زندان اوین مدت 6 ماه را در سلول‌های انفرادی به سر بردند. پس از آن در 25 فروردین 91 آنها را به زندان گوهردشت کرج منتقل کردند. اعدام جنایتکارانه 4 زندانی سیاسی از هموطنان عرب. رژیم ضد بشری آخوندی صبح امروز 4 زندانی سیاسی از هموطنان عرب به نام‌های قاضی عباسی، عبدالرضا امیر خزافره، عبدالامیر مجدمی و جاسم مقدم پناه از اهالی شادگان را به دار آویخت. این زندانیان سیاسی روز یکشنبه 12 آبان از زندان مرکزی کارون به نقطه نامعلومی منتقل گردیده بودند.